یک بار صدا میزد. آهار! ازم کار رو میخواست که نمیتونستم انجام بدم. من همیشه یادم رفته. من همونم که پای عشقش وایستادم و کسی منو میشناسه؟ من دارم توهم اینو برمیدارم که دارم با خودم حرف میزنم. آدم ها با خودشون حرف میزنن بلند بلند، حرفایی که معنی خاصی نداره. ما همه یه بابال گوش میگردیم که بشنوم. کسی اینجا هست که بخواد صدای منو بشنوه؟ دنیا به اندازه حرفامون کوچیک و بزرگ میشن، از بین نمیرن، توی اتمسفر میمونن، نمیبوسن، رنگ نمیبازن، از بین نمیرن، شبیه دردن، تو چرخه فکرامون میفتن. از یه نجات به نجات دیگه، مرز سیاسی ندارن، مرز جغرافیایی براشون قائل نیست، مرز فرهنگیشون هم مرده، درست مثل احساسات انسان ها. احساسات ما کجاست؟ او با کراوس دختر کرام ازدواج میکند فردا صبح. زمانی که جاتون دنبال پشم زردی بود من عاشقش شدم. من کمکش کردم که شرطه پدرم رو انجام بده و پشم زردی رو برداره. من تو ترتیب و توری سردر خودم رو کشتم و تکه تکش کردم. انگار همه چیزو دارم فراموش میکنم. نمیدونم چرا. برای همین همیشه یک نشونه با خودم دارم. مثلا همینو که میبینیم چه دقیق، کاملا دقیق، حدسم درست بود. اینا دارن منو صدا میزنن، ازم دورن و من بهشون نزدیک. هر چند وقت ازم کارایی میکن که نمیتونم انجام بدم. من یه سری چیزا از یادم رفته، تو گذشته گم شدم، نمیدونم کجا، اما مطمئنم اگه یادم بیاد همه چیزو براتون میگم. نمیذارم چیزی از قلم بیفته. من سرگردون حافظه ثانویه‌ام هستم. کسی اینجا گذشته منو به یاد داره؟ او با کراوس دختر کرام ازدواج میکند فردا صبح. چقدر مونده به صبح؟ اصلا ساعت چنده؟ من که هنوز اسممو نگفتم که. پیش از اینکه هر وقت اسممو میآوردم صدای پچ‌پچ‌شون بلند میشد. مشتای گره کردشون رو میدیدم که مدام به من نشونه میرفتن. دندونایی که روی هم فشار میدادن رو میدیدم. چشمای خونرنگشون که خبر کینه کهنی میدادن که سالها باشون زندگی کردن. اما من با لبخندی که خودم معنیشو نمیدونستم جوابشون رو میدادم. من هنوز برای خودم قهرمانم، قهرمان تراژدی ناتمام. او با کراوس دختر کرام ازدواج میکند فردا صبح. اما قبلش من دو تا پسر زیبا رو به ایجاد آوردم. مردوس و پرنس. دوستشون داشتم زیاد. عجب بغضی برای گلومه. داره گلومو ترک برمیداره. با هر جمله‌ای که میخوام حرف بزنم انگار خون گلومو میگیره. داشتن یه آرامش همیشگی آرزوم شده. من نقاش قاتل فکری محسوب میشم. قاتلی که خیلی به دنبالش هستن. از بازپرسان ویژه تا پلیس‌های بین‌الملل. سرنخ‌هایی هم پیدا کردن اما کافی نیست. تصویر آخرین قتل و خوب یادمه. روحشو با دسته نمیدش خالی کرد. رفت خیلی راحت از این مغازه درد خرید و این درد رو پوشید. دیگه شد لباسی که همیشه باهاشه. الان حاضره همون درد رو هم بفروشه. او با کراوس دختر کرام ازدواج میکند فردا صبح. خواستم انتقام بگیرم. از سر اولین فرصت خودم
چند وقت صدا میکنه. ازم کاری رو میخواد که نمیتونم انجام بدم. فراموشی رو دوست دارم. خوبه. منو از توهمات دور میکنه. من برای خودم جای اون کسی میشم. قهرمان یه تراژدی تموم شده. یعنی شاید این بار تموم بشه. انتقام بگیرم. پس در اولین فرصت خودم رو ازش گرفتم. بعدش باید هر نشونه‌ای که ازش بود رو روی زمین محو کردم. اون الان که همه چیز رو بابتش عشقش دارم. چقدر سکوت. اعتراف خوبی برای ادامه حرفانه. سکوت آقایون، سکوت خانوما. اما چون در خودش میکشه. بیشتر میشه شنید. فاصله ها کم میشه. زمان واقعی به نظر میرسه. اون وقت مرز بین واقعیت و توهم پررنگ میشه. به همون اندازه میشه که آدم‌ها رو میشه تقسیم بندی کرد. او با که روز دختره که با اون ازدواج کرد و من تحمل نکردم. خواستم انتقام بگیرم. پس در اولین فرصت خودم رو ازش گرفتم. بعدش باید هر نشونه‌ای که ازش بود رو روی زمین محو کردم. اونم الان که همه چیز رو بابت عشقش دادم. رفتم سراغ تمام دارایی‌اش رو سعی کردم با آتیش بکشونم. او ازم دور بود و من بهش خیلی نزدیک. من براش قصه می‌گفتم. از لباس زرد اون خون بالا می‌آمد. من بهش می‌خندیدم. وحشتناک و او می‌لرزید. منش بگیره. من باید خودم رو مجازات کنم. من مدعا هستم. من سردرگمم در این نقابی که جلوی من ایستاده. کاش دایه‌ای داشتم که منو راهنمایی کنه. او با کروس دختر کران ازدواج کرد.
او با کروس دختر کران ازدواج کرد.